ماهی بزرگ همچنان به دور زدن مشغول بود. 2 ساعت بعد از آن سر و پای بدن مرد پیر غرق در عرق شده و خستگی تا مغز استخوانش راه یافته بود. اما حالا دیگر دور او کمتر و کوتاه‌تر شده بود و از حرکت ریسمان مرد پیر دریافت که ماهی دارد آرام بالا می آید. نیم ساعت بعد ماهیگیر لکه‌های سیاهی را در مقابل چشمان خود می‌دید. عرق از پیشانی بریده شده او بر روی چشمانش ریخته و شوری آن ایجاد سوزش می‌کرد. از لکه‌های سیاه نترسید. آنها چیز عادی بودند که از فشار و کشش فوق‌العاده عارضه شده بودند. او 2 بار احساس ضعف و بیحالی کرده بود و حال از عارضه چنان حالی وحشت داشت. به خود گفت من نمی‌بایستی که بگذارم برای خاطر یک ماهی از پا درافتم. و بعد ادامه داد حالا که اینطور خوب دارم آن را به سوی خود می‌آورم، خدایا به من کمک کن. به من طاقت و شکیبایی بده. 100 بار ذکر نام پدر روحانی خود و 100 بار هم مادر مقدس را خواهم گفت. من این را نذر می‌کنم. اما حالا نمی‌توانم آن را بخوانم. بعد همه را خواهم خواند. در همین موقع بود که ناگهان صدای حرکت و برخورد شدیدی را شنید. ریسمان را با هر دو دست نگاه داشته بود. فکر کرد که ماهی دارد با نیزه خود به ریسمان می‌کوبد و او بایستی که چنین کاری را بکند، زیرا در حال بالا آمدن و نزدیک شدن است. این عمل شاید باعث آن شود که او از روی آب خیز بردارد و بجهد. این پریدنها برای او لازم بود، زیرا میبایستی که مقداری هوا بگیرد. پس از هر جهش پشت ماهی فراختر میشد و مرد پیر میتوانست که راحتتر به هدف خود نیزه پرتاب بکند. مرد پیر گفت بیرون نپر ماهی، نپر. ماهی چندین بار ریسمان را تکان داد و ماهیگیر هر بار قدری بیشتر ریسمان به آب داد. پیش خود اندیشید من باید که محل دردآور را همانطوری که هست نگاه دارم. درد بدن من مرا منقلب نمی کند، زیرا من می توانم خودم را کنترل بکنم. اما درد او بالاخره او را دیوانه خواهد کرد. پس از مدتی ماهی از تکان دادن ریسمان دست کشید و دوباره شروع کرد به دور زدن. حالا دیگر مرد پیر آهسته آهسته داشت ریسمان جمع می کرد. اما در این حال دوباره حال ضعف او دست داد. با دست چپ مقداری آب دریا از کنار قایق برداشت و به سرش زد. این کار را 2 بار انجام داد و بعد کمی پس گردنش را با دست مالید و پیش خود گفت خوب است که هنوز بی‌حس و چنگ نشده و کرخی اعصاب به من دست نداده است. چیزی نخواهد گذشت که او دوباره بالا خواهد آمد و من باید در مقابل آن دوام بیاورم. البته که باید دوام بیاوری. حال چه لزومی دارد که حتی اسمش را به زبان جاری سازی؟ ماهیگیر توی قایق زانو زد و برای مدتی ریسمان را دوباره به پشت خود انداخت. تصمیم گرفت که لحظه‌ای استراحت بکند. بعد که ماهی از دور زدن خسته شد و خواست بالا بیاید، دوباره شروع به کار کند. سپس وسوسه‌ای به فکرش رسید که یک بار بدون کنترل ریسمان بگذارد ماهی دوری بزند. در این وقت بود که ریسمان اعلام داشت که ماهی دارد به طرف قایق می آید. پیرمرد به پا خاست و همه ریسمانی را که به سوی او می آمد جمع آوری کرد. فکر کرد تا دور بعد که ماهی به عقب برمیگردد می توانم لحظه‌ای استراحت بکنم و بعد گفت احساس می کنم که حالم خیلی بهتر شده است. پس از 2 یا 3 دور دیگر می توانم که ماهی را به دست دارم. همین که دید ماهی از دور خود برگشت، کلاه حصیری خود را که در عقب سر قرار گرفته بود با ریسمان تا بالای ابروهایش فشرد. آب دریا داشت بالا می آمد و نسیم ملایمی می وزید و پیش خود گفت من فقط به سوی جنوب و غرب بادبان خواهم کشید. هیچ مردی در دریا گم نشده است. در دور سوم حرکت ماهی بود که او ماهی را به چشم دید. دفعه اول سایه سیاه بزرگ و درازی را دید که از زیر قایق او گذشت و ماهیگیر هرگز نمی توانست باور کند که چنین صید بزرگی را به کمند آورده است. به خودش گفت نه، ممکن نیست که او به این بزرگی باشد. اما این همان ماهی بود. پس از دور سوم روی آب آمد و مرد پیر از فاصله تقریباً 30 متری دم آن را روی آب دید. دم او از یک لبه داس بزرگتر و دارای رنگ قهوه‌ای روشنی بود. پس از آن دوباره درون آب غوطه خورد و مرد پیر توانست پولک‌های بزرگ و ارغوانی رنگ او را از سوی آب به خوبی ببیند. بال و پشت او هم از هم گشوده شده بود. در این نوبت مرد پیر توانست چشم‌های او را ببیند و همچنین 2 ماهی کوچک دیگر را که در اطراف او حرکت می‌کردند در توی آب تشخیص داد. گاهی آنها بیرون می‌جستند و گاهی در سایه ماهی بزرگ شناور بودند.
هر کدام آنها به اندازه 3 پا بلندی داشتند و هر موقعی که می‌خواستند به سرعت شنا کنند شکل مارماهی را به خود می‌گرفتند. ماهیگیر مرتب عرق می‌ریخت، اما نه از حرارت آفتاب بلکه از سرعت عمل و اینکه میبایستی مرتباً ریسمان را جمع‌آوری بکند. او پیش خود حساب کرده بود پس از اینکه ماهی 3 دور دیگر زد او میتواند با نیزه ضربه‌ای به پشت او بزند. بعد فکر کرد که من باید او را نزدیک و نزدیکتر بیاورم. باید که بر سر او نشانه بروم. باید که قلبش را سوراخ بکنم. به خودش گفت مرد پیر، آرام و نیرومند باش. در دور بعد ماهی روی آب آمد، اما از قایق قدری دور بود. دور بعد از آن نیز باز در دسترس ماهیگیر قرار نگرفت و از قایق فاصله داشت. مرد پیر مطمئن بود که با جمع کردن و کشیدن مقدار زیادتری از ریسمان ماهی به قایق نزدیکتر خواهد شد، اما از مدتها پیش نیز نیزه خود را آماده کرده و تنابی را که به دام بسته بود روی هم در سبد گذاشته و انتهایش را نیز به کنار قایق گره زده بود. حالا دیگر ماهی داشت آرام و با شکوه جلو می آمد و فقط دمش حرکت می کرد. مرد پیر با فشار او را تا جایی که جلوتر بیاید پیش می کشید. در یک لحظه ماهی به پهلو چرخید و دوباره شروع کرد به دور زدن. مرد پیر گفت من او را تکان دادم. دوباره حال ضعف به او عارض شد، اما برای خاطر چنان ماهی عظیمی خودش را نگاه داشت و باز پیش خود گفت من بی خود را تکان دادم، شاید این بار بتوانم به دست آورم. بعد ادامه داد پاها عقب‌تر و محکم‌تر بایستید. دوام داشته باش ای سر. این بار هم وقتی ماهی پیش آمد مرد پیر با همه قدرت خود را جلو کشید، اما ماهی با یک حرکت چرخی خورد و دور شد. مرد پیر گفت ای ماهی، تو بالاخره هر طوری شده خواهی مرد. لزومی هم ندارد که مرا هم با خود بکشی. هیچ کاری نتوانسته بود تا حال انجام بدهد. دهانش آنقدر خشک شده بود که نمیتوانست حرف بزند، اما نمیتوانست دستش را به آب برساند. تصمیم داشت به هر قیمتی شده از این بار ماهی را به کنار قایق بکشد. ماهیگیر اندیشید که دیگر حال او مساعد برای چند دور دیگر نخواهد بود و سپس به خود گفت نه، چنین چیزی نیست. حال تو برای همیشه مساعد خواهد بود. در دور بعد تقریبا ماهی در دسترس او بود، اما باز قوسی زده و دور شده بود. مرد پیر فکر کرد ماهی، تو داری مرا میکشی. از طرف دیگر تو هم حق داری. من هرگز موجودی به بزرگی، به زیبایی، آرامی و نجابت تو ندیدم. برادر جان، نزدیکتر بیا و مرا بکش. من اعتنایی به این نمی کنم که کدام یک از ما کشته می شویم. حالا دیگر رفته رفته سر تو دارد مغشوش می شود. باید که ذهنت رو روشن نگه داری، سرت رو روشن نگه دار و بدان که چگونه باید مثل یک مرد و یک ماهی تحمل رنج بکنی. بیدار و روشن باش ای سر. با صدای بلندی این جملات را ادا کرد، اما خودش نتوانست آن را بشنود. ماهی در حالی که دمش روی آب حرکت میکرد دوری زد و باز از قایق فاصله گرفت. مرد پیر به خود وعده داد که دوباره جدیت خواهد کرد. دستهایش سست شده بود. بار دیگر نیز عیناً همین اتفاق افتاد، یعنی ماهی بیرون آمد و چرخی زد و دور شد. این بار ماهی آرام بالا آمد. به قایق طوری نزدیک شد که با پهلوی خود آن را به کنار کشید. پشت و پهلوی عریض و نقره‌فام او با خالهای ارغوانی مثل این بود که همه آب را پوشانیده بود. مرد پیر ریسمان را رها کرده به زیر پای خود افکند. بعد نیزه را برداشت و دست خود را با تمام قدرتی که داشت بالا برد. آنگاه آن را به پهلوی ماهی، آنجایی که از فشار ریه او بالا آمده بود، فرو کرد و بعد هم تا میتوانست فشار داد. احساس کرد که نیزه در گوشت او فرو می رود. بنابراین همه وزن بدن خود را هم روی نیزه انداخت تا بیشتر فرو برود. ناگهان ماهی از حال مرگ و خاموشی خارج شد و رنگ حیات به خود گرفت. حرکتی روی آب کرده همه بدن خود را با همان بزرگی و ضخامت و زیبایی به روی آب آورد. بعد با صدایی دوباره درون امواج افتاد و از تصادف بدن او با آب مقدار زیادی از آب دریا بر روی مرد پیر و قایق ریخت. ماهیگیر احساس ضعف و بیهوشی کرد و دیگر نمیتوانست چیزی را ببیند، اما نیزه را با دست خود تمیز کرد و وقتی به خارج قایق نگریست
دید که ماهی روی آب افتاده است و شکم نقره‌ای فام او رو به بالاست. نوک نیزه از جانب شانه ماهی به سوی قلب او رفته و آب دریا از خون او رنگین شده بود. ابتدا چنین به نظر می رسید که یک تپه با رنگ تیره تا حدود 1 میل در کنار قایق است. سپس آن لکه مثل ابر از هم پاشید و رقیق تر گردید. ماهی با رنگ سیماب خود روی امواج افتاده بود. مرد پیر سرش را روی دستهای خود گذاشته و گفت: ذهنت را روشن نگه دار. بعد رو به طرف دیوار چوبی قایق کرده و ادامه داد: من یک مرد پیر و فرسوده‌ای هستم، اما بالاخره این ماهی را که برادر من بود کشتم و حالا باید در صدد کارهای مربوط به اسارت او برایم. و سپس فکر کرد باید حالا کند و ریسمانهای لازم را برای بستن او آماده ساخت. فرضاً اگر 2 نفر هم در اینجا بودیم هرگز نمیتوانستیم او را به سنگینی فوق‌العاده‌ای که دارد به قایق حمل کنیم. اکنون باید که همه چیز را فراهم کرده و او را خوب بسته، سپس بادبانها را گشوده به طرف منزل رهسپار گردم. ماهیگیر شروع کرد قایق را به طرف ماهی راندن تا اینکه بتواند ریسمان را به اطراف بدن و گوش و دور دهانش انداخته و او را کنار قایق ببندد. بعد فکر کرد که من میخواهم او را از نزدیک ببینم و با دست لمسش بکنم. پیش خود اندیشید موقعی که نیزه را در گوشت او فرو کردم ضربان قلبش را احساس نمودم. حالا باید یک حلقه از طناب را به دم او، دیگری به کمر او انداخته، سپس به کنار قایق ببندمش. پیش خود گفت: زود باش پیرمرد، کارهای زیادی برای اسارت او در پیش داری که همه را باید پس از این مبارزه طولانی انجام بدهی. نگاهی به آسمان و آفتاب و بعد به ماهی افکند و گفت: آنقدرها از ظهر نگذشته است. باد موافق برخاسته. به هم ریختگی ریسمان ها اهمیتی ندارد. من و پسرک 2 نفری آنها را حلقه خواهیم کرد. او همانطور روی امواج افتاده بود و مرد پیر مجبور شد که قایق را به سوی او براند. حتی پس از اینکه ماهی را به دست آورده و سر آن را به کنار قایق بسته بود، هنوز نمیتوانست باور کند که چنین شکار غولاسایی را به چنگ آورده است. طناب را یک بار اطراف نیزه ماهی پیچیده از 2 طرف گوش او رد کرد و بعد همین کار را یک بار دیگر انجام داده سر آن را به میخ قایق بست. ماهی رنگ خود را از نقره‌ای به ارغوانی تغییر داده بود. چشمان او غیر متحرک و خیره مانند 2 عدسی دوربین و یا 2 چشم مرد مقدسی که در مقابل روح القدس ایستاده است باز مانده بود. مرد پیر گفت این تنها راه کشتن او بود. بعد فکر کرد که ماهی بیش از 1500 پوند وزن باید داشته باشد. شاید هم خیلی زیادتر اگر او بخواهد که 2/3 از این مقدار را هر پوندی 30 سنت بفروشد چقدر نفع خواهد کرد. من برای محاسبه آن احتیاج به یک مداد دارم. ذهن من آنقدرها روشن نیست، اما خیال می کنم که دیماجیوی بزرگ از محصول کار من سربلند خواهد شد. من شکستگی استخوان ندارم، اما دستها و پشتم خیلی شکنجه می دهند و می سوزند. بعد فکر کرد من هیچ نمیدانم که شکستگی استخوان چه نوع چیزی است. شاید ما بدون اینکه خودمان واقف باشیم آن را داریم. ماهی را به سرعت طناب پیچ کرد. او آنقدر بزرگ بود که عیناً مثل این بود که یک قایق خیلی بزرگتری را به قایق کوچکی بستند. بعد یک قسمت از طناب را بریده و با آن فک پایینی ماهی را به نیزه فک بالای او بست تا اینکه دهان او باز نماند و با این حال بتوانند به راحتی به سوی منزل حرکت نمایند. پس از آن دکل را گذاشته و بادبان را گشود و قایق در حالی که از سنگینی ماهی به یک طرف خم شده بود به حرکت درآمد. او برای اینکه بداند جنوب غربی کدام سمت است احتیاجی به قطب‌نما نداشت. وزش باد و حرکت قایق خود در حکم قطب‌نمایی برای او بود. پس از آن اندیشید که باید در صدد شکار چیزی برای خوردن باشد. ساردین‌های او خراب شده و از بین رفته بودند. بسته آن را با مقداری از ریسمان به آب افکند. پس از لحظه‌ای تعدادی از ماهی‌های کوچک خلیج از کنار قایق او گذشتند و او چند تایی از آنها را با چند خرچنگ کوچک از آب گرفته توی قایق انداخت. مرد پیر سر آنها را با انگشت خود جدا کرد و شروع به خوردن بقیه گوشت آنها کرد. آنها خیلی کوچک بودند اما در هر حال غذاییت داشتند و ضمناً خوشمزه هم بودند.
ماهیگیر هنوز 2 بطری از آب خوراکی داشت که نصف یکی از آن بطری ها را پس از خوردن خرچنگ‌ها آشامید. وقتی که چشمش به ماهی میافتاد خیال میکرد که دارد خواب میبیند. اما همین که درد پشت و دستای خود را احساس میکرد میفهمید که همه چیز حقیقت است و او در خواب نیست. فکر کرد که دستایش به زودی معالجه و بهبودی خواهد یافت. من آنها را تمیز خواهم کرد و آب نمک بهترین وسیله معالجه خواهد بود. تنها چیزی که من باید انجام بدهم این است که ذهنم را روشن نگه دارم. دستها کار خودشان را خوب انجام داده و حالا داریم به راحتی حرکت میکنیم. او دهانش را بسته و دمش را راست بالا گرفته و مانند 2 برادر روی آبها به پیش میرانیم. در این موقع باز احساس سرگیجه کرد. از خود پرسید که من با تلقین و خیال دارم برای خود این حالا میآورم یا اینکه واقعا او خیال دارد سراغ من بیاید. خب اگر واقعا او دلش به این خوش است بذار هرچه میخواهد بکند. سپس به خود گفت اگر من او را به قایق بسته بودم و یا با همه بزرگی و ضخامتش درون قایق خود داشتم حرفی نبود، اما اکنون هر دوی ما داریم امواج را مینوردیم و پیش میرویم. بنابراین باید که خودم را از سرگیجه و اغتشاش نجات دهم. آنها به راحتی در روی آب پیش می‌راندند. مرد پیر دستهای خود را درون آب شور دریا رها کرده بود و تلاش می‌کرد که ذهنش را روشن نگه دارد. روی آسمان ابرهای زیاد دیده می‌شد و در بالای آنها طره‌های آویز ابر دلالت بر این می‌کرد که تمام شب نسیم خواهد وزید. مرد پیر مرتباً به ماهی نگاه می‌کرد که مطمئن باشد وجود آن مقرون به حقیقت می‌باشد. درست 1 ساعت بعد از این بود که اولین ماهی کوسه ضربه‌ای به او زد. پیدا شدن ماهی کوسه امر فوق‌العاده و غیر مترقبه‌ای نبود. انتشار خون تا حدود 1 میل در عمق آبها آنها را به سوی قایق کشانیده بود. ماهی کوسه به سرعت و بی‌محابا از عمق آبها به بالا آمده بود که ناگهان روی آب را شکافته در پرتو خورشید نمایان گردید. پس از آن دوباره به زیر آب فرو رفت و شروع نمود به شنا کردن و در کنار قایق در آن قسمتی که ماهی بسته شده بود گاهی از صحنه دور می‌شد، ولی باز دوباره با سرعت آن را می‌بافت و نزدیک می‌آمد. بدن او طوری ساخته شده بود که بتواند از تمام ماهی‌ها سریعتر درون آب شنا بکند و همه چیز آن زیبا بود به استثنای پوزه و سرش. پشت آن به رنگ نقره و بسیار خوش ترکیب بود. همه چیز این ماهی شبیه اره ماهی بود به استثنای دهان و فک‌های او که در موقع حرکت سریع به هم جفت می‌شدند. روی آب بال پشت او مثل شمشیری آب را بدون اینکه نوسانی بکند می‌برید و پیش می‌رفت. 2 ردیف 8 دندان بالا و پایین فک او مثل پنجه‌ای بود برای خارانیدن چیزی که چنگ و چفت شده باشند. بلندی آنها تقریباً به اندازه انگشتان مرد پیر بود و برندگی تیغ را در 2 سر خود داشت. ساختمان این ماهی طوری بود که می‌توانست هر نوع ماهی دیگری را در دریا شکار بکند و طعمه خود سازد و شاید راز قدرت بدن و ساختمان دهان و دندانهای او نیز به همین واضحه بود. وقتی که مرد پیر آن را دید که چنان به سرعت پیش می‌آید دانست که این ماهی کوسه است و هر چرا که بخواهد بدون هیچ خوف و هراس انجام خواهد داد. او نیزه را آماده کرد و ریسمان را به سرعت به آن بست و منتظر ایستاد. ذهن مرد پیر روشن بود و کاملا مصمم ایستاده بود، اما امیدی به موفقیت خود نداشت. در حالی که چشمش را به ماهی کوسه دوخته بود نگاهی به ماهی بزرگ انداخته و گفت ممکن نیست که از ضربت او جلوگیری بکنم، اما شاید بتوانم با نیزه از پای درآورم. بعد با تغییر گفت ای لعنت به مادرت. ماهی کوسه با سرعت جلو آمد. مرد پیر با چشمان خود دید که چگونه فک‌های نیرومند او از هم باز شد و بعد یک تکه از گوشت کنار دم ماهی بزرگ را با دندانهای برندش قطع کرد. ماهی کوسه به طور عجیب باز بود و صدای خرد شدن استخوان و بریدن گوشت به گوش ماهیگیر رسید. مرد پیر نیز نیزه را برهنگ کرد و با فشار روی بینی کوسه ماهی در فاصله 2 چشم او فرود آورد. ماهیگیر با دستای خونالود و با همه قدرتش این ضربه را بدون هیچ امیدی اما با تصمیم و کینه‌جویی به مغز کوسه ماهی کوبیده بود. مرد پیر دید که آثار حیات از چشمان کوسه ماهی زایل شده است. دوباره ماهی چرخی زد و بعد خود را به ریسمان‌های بسته شده به ماهی بزرگ چسبانید. اما مرد پیر می‌دانست که این برای یک کوسه ماهی کافی نیست. ماهی دوباره فاصله گرفت و با سرعت زیاد در حالی که از حرکت دمش کف سفیدی روی آب به وجود آورده بود پیش آمد. اما همین که نزدیک شد روی آب توقف کرد و بعد آهسته به پایین رفت. ماهیگیر با صدای بلند گفت
او به اندازه 40 پوند از گوشت ماهی بزرگ را قطع کرد و بعد گفت او نیزه و ریسمان مرا هم با خود برد و حالا ماهی من دوباره خونریزی می کند و لحظه بعد کوسه ماهی دیگری به سراغ او خواهد آمد. بعد از اینکه ماهی ناقص شده بود، دیگر مرد پیر نمیخواست که به او نگاه بکند. ضربه‌ای که به ماهی وارد آمده بود به حدی سخت بود که خود مرد پیر را هم صدمه زده بود. فکر کرد اما من کوسه ماهی را کشتم. او بزرگترین کوسه ماهی بود که من تا حال دیده بودم. بعد اندیشید من خوب دوام آوردم. آرزو می کنم که همه این ماجرا به منزله خوابی بود و من اساساً هیچ ماهی بزرگی را صید ننموده بودم و حالا تنها در توی رخت خواب خود روی روزنامه ها خوابیده بودم. به خودش گفت اما مرد برای شکست خوردن خلق نشده است. یک مرد ممکن است که نابود و هلاک گردد اما شکست نمیخورد و به زانوی عجز در نمی آید. من متاسفم که این ماهی را کشتم. اکنون موقع حساس نزدیک می شود و من حتی نیزه‌ای هم ندارم. کوسه ماهی حیوانی است نیرومند، بی‌رحم و در عین حال زیرک و باهوش، اما من از او باهوشتر بودم. سپس اندیشید شاید فقط من مجهزتر از او بودم، نزیرکتر. به خودش با صدای بلند گفت اینقدر فکر نکن پیرمرد، قایق خود را بران و بگذار هرچه میخواهد پیش آید. و بعد فکر کرد میبایستی که من فکر بیشتری در این خصوص بکنم، زیرا این و بازی بیسبال تنها چیزی است که برای من باقی مانده است. هیچ نمیدانم که عقیده دیماجیوی قهرمان راجع به این ضربه‌ای که به مغز ماهی زدم چه خواهد بود. من هیچ نمیتوانم راجع به این موضوع چیزی بگویم. ضمناً این چندان کار بزرگی هم نبوده. هر مردی میتواند چنین عملی انجام دهد. آن وقت به خودش گفت پیرمرد، خوب است که درباره چیزهای خوشحال کننده فکر بکنی تا حالا هر دقیقه به خانه نزدیکتر میشوی. قایق تو به خاطر از دست دادن 40 پوند از گوشت ماهی سبکتر روی آبها حرکت میکند. او میدانست که وقتی قایق در جریان آب بیفتد احتمال چه پیشامدهایی خواهد بود. با صدای بلند گفت آری، من میتوانم کارد خود را به انتهای یکی از پاروها ببندم. همین کار را هم انجام داد. درست است که من مرد پیری هستم اما هنوز خلع سلاح نشدم. نسیم خنکی میوزید و قایق به خوبی روی آبها پیش میرفت. او به سطح جلوی ماهی نگاه میکرد. بعضی از امیدهای از دست رفته‌اش دوباره به مغزش برگشته بود. پیش خود گفت خیلی مسخره است که انسان امیدوار نباشد. از اینها گذشته من عقیده دارم که اساساً ناامید بودن نوعی گناه هم میباشد. بعد اندیشید که بهتر است درباره گناه فکر نکند. اکنون بدون وجود داشتن گناه به اندازه کافی مشکلات موجوده و ضمناً من قدرت فهم آن را هم ندارم و به خوبی نمیدانم که اساساً اعتقادی هم به آن دارم یا نه. شاید کشتن ماهی یک گناه بود، حتی اگر کشتن او برای خاطر زنده نگاه داشتن خودم و تهیه غذا برای دیگران باشد، باز در حکم گناه است. در این صورت همه چیز نوعی گناه خواهد بود. بهتر است که حالا درباره گناه نیندیشم. وقتی این کارها گذشته است و از طرف دیگر عده‌ای از مردم هستند که برای فکر کردن در این گونه امور مزد و حقوق معینی دارند. بگذار که آنها درباره آن فکر بکنند. تو برای این به دنیا آمده ای که یک نفر صیاد ماهی باشی، همونطوری که ماهی به دنیا آمده است که یک ماهی باشد. پدر دیماجیوی قهرمان هم یک نفر ماهیگیر بود. مرد پیر میل داشت که درباره همه چیز فکر بکند. از موقعی که نه روزنامه و نه رادیو داشت که خبرهای تازه‌ای بشنود، میخواست که درباره آنچه اطراف او را گرفتند بیاندیشد. یکی از اینها موضوع گناه بود. بعد فکر کرد که تو ماهی را به این جهت نکشتی که زنده بمانی و یا برای دیگران تهیه غذا بکنی. تو او را برای جایزه و برای اینکه ماهیگیر هستی کشتی. تو او را موقعی که زنده بود و حتی پس از آن نیز دوست داشتی. بنابراین اگر تو او را دوست می داشتی، کشتن آن گناهی محسوب نمی شود. شاید چیزی بالاتر از آن به شمار می آید. با صدای بلند گفت مرد پیر، تو خیلی فکر می کنی. و بعد اندیشید اما تو از کشتن ماهی لذت بردی. زندگی آن بستگی به وجود ماهی‌های دیگر دارد. او در حکم ماهی‌های کوسه نیست. او زیبا و شریف و منزه از هر نوع وحشت و هراس است. مرد پیر به صدای بلند ادامه داد من او را به عنوان دفاع از خود کشتم و خیلی خوب هم کشتمش. از اینها گذشته تقریبا همه همدیگر را به نوعی میکشند. خود عمل صید ماهی به عنوان ادامه حیات نوعی انتحار است. بعد فکر کرد پسرک منو زنده نگاه می‌دارد. من نباید خود را زیاد فریب بدهم. ماهیگیر
از کنار قایق خم شد و یک قطعه از گوشت ماهی را که بر اثر حمله کوسه ماهی جدا شده بود و فقط به پوست چسبیده بود با فشار کند. آن را جویده و اقرار کرد که از لحاظ جنس و مزه گوشت بسیار خوب است. گوشت ماهی سفت و پرآب بود، درست مثل گوشت معمولی، اما رنگ آن قرمز نبود. لثه و رشته‌های اضافی از رگ و پی در آن وجود نداشت و این خود دلیل بر گرانبها بودن آن در بازار میشد. اما هیچ راهی برای محفوظ نگه داشتن آن موجود نبود و مرد پیر میدانست که لحظات بدی در پیش خواهد بود. نسیم به آرامی می‌وزید و فقط مسیر آن کمی به جانب شمال شرقی متمایل شده بود و این نشان میداد که به این زودی‌ها قطع نخواهد شد. ماهیگیر به سمت مقابل خود نگریست. هیچ اثری از قایق و کشتی و یا ساحل دیده نمی‌شد. فقط ماهی‌های بالدار به نظر می‌رسیدند که روی آب‌ها می‌پریدند و توده انبوه گیاهای دریایی واقع در خلیج که به رنگ زرد خودنمایی می‌کردند. حتی یک پرنده هم به نظرش نرسید. مدت 2 ساعت بود که ماهیگیر در قایق خود نشسته و استراحت کرده بود و گاهی هم یک تکه از گوشت ماهی به دهانش می‌گذاشت تا نیروی خود را حفظ بکند. در این موقع بود که ناگهان چشمش به تو کوسه ماهی افتاد. یک دفعه صدای آی از دهان او خارج شد. برای این صدا هیچ ترجمه ای نمی‌توان یافت جز اینکه فقط هنگامی که میخ یا سوزنی به دست یک مرد می‌رود و او را سخت دردمند می‌سازد ممکن است چنین صدایی بی اراده از دهانش خارج گردد. بال مثلثی شکل 2 از آنها از روی آب معلوم بود. آنها از شدت گرسنگی و ولعی که داشتند گاهی غفلت کرده و قایق را گم می‌کردند، اما پس از لحظه‌ای دوباره خود را به سرعت وارد میدان می‌نمودند. ماهیگیر اهرام سکان را محکم بسته و بعد پاروی قایق را که به سر آن کارد خود را محکم بسته بود به دست گرفت. از آنجایی که دستهایش به کلی ناسور درزمند بودند سعی کرد که آرامتر آن را در میان پنجه‌های خود بگیرد. چند مرتبه انگشتان خود را بسته و باز کرد تا حال طبیعی به آنها بدهد. سپس پارو به دست منتظر شد تا کوسه ماهی‌ها نزدیک شوند. سر پهن و بالهای پشت آنها را به خوبی درون آب تشخیص میداد. کوسه ماهی‌های نفرت انگیزی بودند. بوی بدی داشتند و به همان اندازه که کشنده و خطرناک بودند، حریص و از بین برنده همه چیز نیز محسوب می‌شدند. آنها وقتی گرسنه باشند امکان دارد که پارو و یا احیانا قایق را مورد حمله دندانهای برنده خود قرار دهند. همین کوسه ماهی‌ها هستند که غالباً پای لاک پشت‌های بزرگ را در حالی که روی آب به خواب می‌روند با سرعت بریده و می‌بلعند. همچنین اگر گرسنه باشند هر شخصی هم که در آب باشد مورد حمله آنها قرار خواهد گرفت، حتی اگر آدم هیچ بویی از ماهی و یا خون هم نداشته باشد.